سلام دوستان، بعد از یک وقفه طولانی شروع میکنیم با یک قضیه جدیدی که نمی جریان تجربه کردیم. قضیه از این قرار است که یک مریض داشتیم در اول بخش اودیو آمده بود. باز پس هم وضعیت خود خراب کرد و مجبور شدیم در بخش مراقبت های جدی و اینتنسیو بگیریم مریض. اول داخل بستر اودی شده بود. مثل همیشه اوری یک مریض سن 88 ساله. وقتی ما همیشه از سن گپ میزنیم، بسیار مهم است که وضعیت عمومی یک نفر بسیار مهم باشه. بسیاری کسا میان سنهای 80 85 90 سنا در اروپا نظر به خدمات طبی بالایی که وجود داره یک سن کاملا نرمال است. اما باز هم یک تعداد زیاد مردمی است که در این سن وقتی که میان وضعیت عمومیش بسیار خراب می باشه و می خاطر یک کلمه بسیار جدید نوی آمده یا شاید به اقتداد هم نو نباشه. فکر میکنم به مسئله نو است. کلمه بیولوژیکل ایج و یکی ریل ایج یک کس است که از نگاه سر و صورت ظاهری 80 ساله 85 ساله 88 ساله است، اما سر صورت از نگاه سن واقعی، اما از نگاه سر صورت ظاهری خود بسیار جوان باقی مانده، بسیار خوبش مانده. یعنی اون نفر کدام خلای حافظه‌ای یا دیمنس که میگن نداره. وضعیت عمومیش خیلی خوب است. با بستر نفتیده، به پای خود میره، حتی بعضش از بایسیکل میدوانه میره. این در تداوی مریض بسیار رول داره. بعضی مریضایی که حتی 70 75 میه اما وضعیت روانیش مکملا خراب شده، یعنی با یک دیمنس پیری و به این وضعیت ها رفته، با او اگر او حمله قلبی داشته باشه و کسکتی تر نمیکنه. و این بسیار مهم است که شما دوستایم که در روزمره بخیر انشالله آینده متوجه میشین میای پیشتان. بسیار مهم است که مریض وضعیت عمومیش از چی وضعیت است، به خاطر که بعض تداوی‌ها را که در نزد مریض انجام بدی و یک شخص از هر نگاه عاقل و بالغ و هوشیار یا میخواد که مراقبت‌های بعدی از او رو به خود کرده بتونه، پیش دکتر رفته بتونه، دوای خود به وقت گرفته بتونه و یه چیز قبیل گپا. خلاصه مریض ما که یک مریض 88 ساله، وضعیت عمومی از این مریض بسیار خوب بود. اکثریت مریضایی که دیگه 88 یا میرسه وضعیت عمومیشون بسیار خوب است، یعنی نظر به سن اصلی خود وجود که 88 بود، بیولوژیکال ایجش جوان معلوم میشد تا حدود 80 78 میخونم. اما اکثریت از وجود از اون یک 4 صفحه به می اندازه تاریخچه سابقه دارن که چی تکلیفایی داره. این مریض آمد پیش ما با یک تب بسیار شدید، تقریبا 39 40 درجه. وضعیت عمومی مریض خراب شده بود. یک وضعیت دیلیریوم که با تب در نزد پیرا یک جای می باشه بسیار عام است و زیاد از امید دیلیریوم آمد. فشارش پایین بود. در پلویش مریض یک تاکیکاردیا ابسولوتا داشت، یعنی به این معنی که اصطلاح بعدی یکی بیولوژیکال ایج بود، یکی تاکیکاردیا ابسولوتا فوفلیمان، یعنی یا اتریال فیبریلیشن میباشم. اصطلاح آلمانیش گفتم، اما اصطلاح تاکیکاردیا ابسولوتا یک کلمه لاتین است، بین المللی است و هر دکتر باید بفهمه. یعنی اریتمی قلبی که از نوع تخیص، یعنی از نوعی که سریس بسیار زد و فیبریلیشن قلبی داشت. ضربان قلبش 130 بود. پیش از این فیبریلیشن گپا پیش از پیش یک پرمننت فیبریلیشن داشت. تشخیص شده بود، کلش موجود بود، اما یا آل تریگر شده بود از طریق همین وضعیت میکروبی که داشت. یعنی خلاصه مریض سپسیس داشت. ما پیش مریض معاینات کردیم، معایناتی که همیشه یک مریض انتان 80-85% امراض امروزی را در نزد زیاد کسا در کشورهای خارج، در اروپا، در افغانستان خوبی از او میکروب تشکیل میده و میکروب باعث میشه دیگه امراض کرونیکی که وادارن مثل دیابتیس، مثل هارت فیلیر گپایی که دارن، یا ازاره پیشان خراب میسازه یا به دیکامپنسیشن میبره. یعنی حالت کرونیکی که پیش از او موجود است و خراب است که تا یک اندازه با بدن و روزمرهشان تطابق میکنه، او را از او وضعیت میکشه، او از وضعیت دیگه خراب میکنه و دیکامپنسیشن میبره. و این خاطر تو باید اول پیش از او همین انفکشن رو باید تداوی کنی پیششان. و به می خاطر بسیار مهم است و هر مریضی که با تب آمد به می انفکشن از رو باید بپالی، جستجو کنی که در کجا داره. و این بسیار زوده که از سه معاینات بسیار اساسی است که
پیشمریز انجام میدی. یکی چست اکسری باید پیشمریز شود، یک اورین استاتوس باید پیشمریز تعیین شود، یعنی معاینات ادرارش پیش شود و یک معاینات التراساوند بطنی باید پیش می شود. در اینجا محرقات عمومی که باعث انتان شده میتونه در شوشاب پنیمونی باشه، در بطن میتونه اکثرا یک شولیسیستیتس پیشمریز باشه، یعنی التهاب کسی صفرا پیشمریز میتونه باشه، التهاب پانکریاس میتونه باشه، طرق بولی میتونه باشه، یک پیلونفریت میتونه باشه. این اسباب بسیار عام است و بسیار زود کده میافته. دوم بستگی به این داره که در واقعات سپسیس یا آنتونی وقتی که علائم التهابی مریض که سه علائم التهابی بسیار مهم است. یکی لوکوسیتاز پیش مریض، یعنی مریض یک لوکوسیتوز داشته باشه، لوکوسیتای بالاتر از 11000 تا 1000 داشته باشه. CRP مریض است بسیار مهم است و پروکالسیتونین پیش مریض بسیار مهم است. خودت امی معایناتی که انفکشن پیش مریض بیافی، یکی به کلینیک مریض وابسته میسازی که کدام کلینیک داره، یعنی شکمش درد میکنه، نفس تنگی داره، ادرارش درد میکنه، گردایش درد میکنه و کدام از این وابسته میسازی. علائم مننجیتیس یک باره و دوم به علائم التهابی لابراتوار مستقیم بستگی داره. یعنی وقتی که یک مریض میگه که اتوماتیک در حالت دلیریوم است، یک CRP 100 داره، 80 داره، 90 داره، نرمال از 0.5 است، باید تو اتومات فکر کنی که پیش از این یک انتان بسیار پیشرفته است. برعلاوه که اول بیمارات ابتدایی را میکنی، قسمی که نام گرفتم، یک چست اکسری، یک اورین استاتوس و یک ابدومینال التراساوند. اگر در یا محراق نیافتی، باید به خاطرش باز ستی اجرا کنی، ستی توراکس اجرا کنی، ستی بطنی پیش اجرا کنی، کامپیوتر توموگرافی، ستی اسکن باید اجرا کنی و هم MRT 100 پیش اجرا کنی. نظر به این اکثر موقعات یافت میشن. و چیزی که بسیار مهم است که اکثریت کسایی که تب داره هیچ وقتی در افغانستان میفهم مشکل است، اما کار استاندارد است، امتحانات استاندارد در جای پرسان میشه. حتما بلاد کلچر سپیشن میگیرین، 4 تا بوتل کلان میباشه، در این 4 بوتل کلان اتومات سپیشن خون میگیری و این روان میکنن، در ماشین میمانن. در ماشین چند روز بعد، 5 روز بعد معمولا هر انتانی که باشه در خونی که گرفتی در بین بوتل مواد مغذی به خاطر رشد باکتریا وجود داره و رشد در بین از حبس میشه. خلاصه ما می کاکاگا که مریض 88 ساله را که گرفتیم که تب داشت، وضعیتش خراب بود، وضعیتش خراب به این معنی فشار مریض سقوط کرده بود، مریض کتش لمین کار داشت، مریض تاکیکارد بود، مریض دلیریوم بود، مریض تب داشت، علائم التهابیش بلند بود. این کل علائمی است که به سپسیس یا سپتیسیمی یا باکتریمی اصطلاحاتی که میگن به یا تطابق داشت به این مریض. ما معایناتی که پیش ستی و گپایی کردیم هیچ چیزی نیافتیم پیش مریض، یعنی هیچ محراق پیش نیافتیم. بالاخره در خون مریض ما چیزی که یافتیم پیش مریض یک استافیلوکوکوس اوریوس پیش یافتیم، یک باکتری فاکولتاتیو است. یعنی به چی معنی؟ باکتری است که میتونه هم ایروب زندگی کنه هم انیروب زندگی کنه. ایروبیایش به این معنی که وقتی که در یک جای قسمت بدن قرار میگیره کجا هوا و اکسیژن موجود است، در او هم رشد میتونه، در جایی که اکسیژن باش موجود نباشه هم رشد میتونه. این باکتری به طور نرمال اکثرا ما سوراخ‌های بینی خود داریم، از محیط میگیریم، جاگزین میشه، مرض نمیسازه. اما وقتی پیر شدی، وقتی یک مرض دیگه گرفته، وقتی دوایی میگیری که سیستم مفتیت پایین میاره، بازی انتانات میتونه داخل خون شود، از این طریق باعث میکروب شود. این نفرم قسمی که گفتیم این میکروب پیشش داشت، ما تداوی نظر به آنتی پیوگرام پیش مریض شروع کردیم که اکثر سیفازولین اینجا ما شروع میکنیم که از جمله آنتی بیوتیک سیفالوسپورینای جنریشن 4 و 5 است که قوی ترین است. این به شروع کردیم. زیر از این دوا فشار مریضم در 2-3 روز خوب شد، تب مریضم خوب شد، دلیریوم مریض دیگه نداشت، علائم التهابیش روز به روز پایین رفته میرفت. وقتی که پیش مریض از جمله گرام مثبت، گرام پوزیتیو انتانات پیشن به وجود میاد، خصوصا که از جمله اشتف باشه، استافیلوکوکا باشه، اکثر یک معاینات بدی به تعقیبش میاد که معاینات اندوکاردیتیس است. یعنی مریضا میتونه که محراق انتونی که ما میپالیم پیش از او در قلبش موجود باشه و او خود باید پیش از این مریض TAA کنی، یعنی یک ترانس ایزوفاجیال ایشوکاردیوگرافی پیش کنی که عیناً مثل
معاینات اوکیوتی یعنی اوزوفاگوگاس و دودونوسکوپی اجرا میشه که توسط پایپ توسط اصطلاح عامیانه ما مسئولین تشریح کنیم که پایپ میگیم، اما توسط اندوسکوپ که ساختمان پایپ مانند داره از مجرای دهان داخل میشه تا به قسمت میری و در نهایت از او یک التراساوند وجود داره و توسط از او امی 4 وال قلب، خصوصا 2 وال بسیار مهم است که وال میترال و تریکوس پدال است، نه ایرا حتما میبینن پیشش. تریکاسپید و بیکاسپید میگن یا میترال که میگن بیکاسپید، این هر دو را حتما پیش میبینی. در اوج اگر در قلب بقایای از رشدی که باکتری دیده شد که به نام ویژیتیشن یاد میکنن واضح سر محراق یافتی. پیش از اون مریض باید تداوی اندوکاردیتیس کنی که رژیم اندوکاردیتیس فرق میکنه. قصه ما همیشه که یک فل را انتخاب میکنم یک موضوع جالب و خاص و یک نقطه جدی داره. این مریض ما گرفتیم، این مریض خوب شد، چند روز بعد زانوی از این مریض پوندید. بالاخره فکر کردیم که امکان داره امی باکتری استافیلوکوکوس اوریوس در سطح جلد هم وجود داره، امکان داره داخل مفصلش شده باشه. ما این مفصلی پیش گرفتیم، چک کردیم نرمال بود، در اوج کدام باکتری ندیدیم. بعد از اون تعقیبی به خاطر کنترل هم باید کلچر بگیری، بلاد کلچر، باز خون گرفتیم پیش مریض بردیم، هر چند روز بودی تبم میکرد، اما دیگه استافیلوکوکوس اوریوس پیش از این تثبیت نشد. بالاخره بدبختانه یک روز نصف شب خبر شدیم وضعیت مریض بسیار خراب شد، فشارش بسیار پایین اومد. کاتیشولامینا که دوایی است که فشار خون بالا میبره، انشالله در مضمون داخله و فارماکولوژی راجع به این دوای حیاتی زیادتر میخوانن. همین نامش هم شنیده باشین یک دفعه، حالا من ایر تشریح نمیکنم چون قضیه طولانی میشه. انشالله در قسمت های بعدی با وجود کاتیشولامینا، با وجود تمام تداوی، مریض همودینامیک اینستابیل شد، یعنی فشار مریض دیگه سقوط کرد، ما نجات دادیش نتونستیم، مریض زیر ریانیمیشن رفت، احیای مجدد قلبی، ما 20-25 دقیقه ریانیمیشن از مریض اجرا کردیم، نجات دادن نتونستیم، مریض فوت کرد بدبختانه را. فامیلش هم روزای بعدی قبلی بسیار امیدوار شده بودن، فکر میکنن خوب میشه، ما فکر کردیم که خوب میشه، اما مریض مرد. بدبختانه ما سببش نیافتیم. چند روز بعد من دوسیه مریض سیل کردم وقتی مریض مرده بود بدبختانه. در اینجا چیزی که در اول براتون گفتم که مریض هم مثل مریضای 88 ساله میشن، یک تاریخچه مریضی سابقه قدر طولانی دارن، 4 صفحه، معمولا خواندنش بسیار سخت است. وقتم زیاد میگیره، مصروف هم میباشی، اول کارهای مقدماتای جدی رو پیش مریض اجرا میکنی. خلاصه ما 4-5 روز بعد از اینکه مرده بود من دوسیه شدیدم و تمام از یاره سیل کردم. پیش من دکتر وترینر متخصص مقامت مریض مرد، من بطن مریض یک دفعه میبینم. بطن مریض که وقتی التراساوند ماند بعد از او که مرده بود مکمل بطنش پر خون بود. اوجه که از خون گفت من دوسیه مریض باز کردم. من دوسیهش چند روز پیش یک دفعه دیده بودم، دونمو لست طولانی امراض سابقه مریض که مریض چی در سابقه خود داشت. در اوجه فهمیدم که مریض در سابقه خود یک ابدومینال آورتا ریپیر داشت که توسط وای پروتیز که میگه، پروتیزی است که مثل شکل وای داره، وای انگلیسی وری در قسمت آورتای بطنی که کدام وقت پیش از این یا دیسکشن داده بود، پاره شده بود، و یا هم که انیوریزمای داده بود که اندازه داره که بسیار نازک میشه، بسیار زود کلان میشه، پیش از او بکفه، پیش از او امی پروتیز تطبیق میکنن. پیش از این مریض پروتیز تطبیق شده بود. اوجا اتومات فهمیدم که محراق انتان چی است. محراق انتان پیش از اون مریض استافیلوکوکوس اوریوس بود و استافیلوکوکوس اوریوس گفتیم انتانی است که در قسمت‌های بینی و جلد خود ما شما موجود نباشه. وقتی که سیستم مافیتی ایمون ضعیف شد داخل دوران میشه، داخل دوران خون، از این مریض هم شده بود. وقتی که داخل دوران خون شد اینجا نقطه اساسی است. استافیلوکوکوس اوریوس از جمله فاکولتاتیو است، یعنی در ایروب و انیروب، یعنی در محیط اکسیژن و بدون اکسیژن زندگی میتونه.
انتانی است که میره کجا را میگیره؟ پروتز اول زود میگیره. در هر جای بدن اگر پروتز مفصلی داشتی یا داخل خون باشه، بالای قلب تبدیل شده باشه، در اون قسمت ها زیاد جاگزین میشه. و این مریض هم همین پروتزی که در قسمت آورتا در بطن مریض شانده شده بود دیگه میکروب جایی گرفته بود و استف از اینجا میموند. او روزمره که در اوجا بود که التهاب کرده میرفت و حساب جدار آورتا را پیش مریض خورده بود، پورا نازک ساخته بود و مریض که فشارش هم دفعتا سقوط کرد، آورتای مریض کفیده بود از این نقطه و به همین خاطر فشار سقوط کرد و مریض مرد. یعنی اگر قسمتش از جمله خطای طبی نمیره میشه بعض وقتا، اما چیزی که من خودم به خود سبق یاد گرفتم و بعد از این موضوع را در تیم گپ زدیم به این معنی که تاریخچه سابقه مریض بسیار رول اساسی داره. یک دفعه باید بسیار جدی گرفته شود. اگر ما تاریخچه اساسی زیر قبلا میدیدیم میشد که مریض برش کمک زیادتر شود، در حالی که نجاتش مشکل بود. در واقعیت سپسیس در او وضعیت 88 ساله در پولویش مولتی ارگان دیسفانکشن پیش مریض پیدا میشه. زیاد تداوی‌های جراحی کلان پیش اجرا نمیشه، جراح نمیکنه. اما بازم کی میفهمه؟ اگر این مریض کمی جوان می بود و وضعیتش کمی خوب می بود، پیش مریض باید یک سیتی انگیوگرافی بطنی میشد، در اونجا واضح دیده میشد که مریض پروتز داره و این پروتز ساحه‌ای که انتان جای گرفته او ساحه التهابی میشه، خود تغییر میده. در سیتی انگیوگرافی کمک بسیار زیاد میکرد. زود که فهمیده میشد که محراق انتان کجاست و مریض به جراحی شریانی و وریدی روان میشد، ویایی عروقی ویایی که میگن به اون جراح روان میشد و میتونستن که پروتز بکشن، پروتز تبدیل کنن، نگه پروتز بندازن، نه و مریض نجات بفهم. خلاصه توسط از این قضیه که امروز ما شما یاد گرفتیم، دوستای عزیز، دکتر صاحبا، مسئولین عزیز، اپروچی که چطور وقت یک مریض سپسیس باشه، چطور یک مریضی که تب داشته باشه، چطور یک مریضی که اینفکشن داشته باشه، در ابتدا کدام 3 معایناتی که من نام گرفتم دوباره پس ویدیو را سر ببینین، او را اجرا کنید پیشش. بعد از او که اگر علائم التهابی مریض زیاد بالا بود، پیش معاینات پیشرفته تر سیتی بطنی و سیتی توراکس باید پیش مریضش داشته و یا را گفتم باز و تاریخچه سابقه و یایش دیده شود، معاینات تی را پیش دارم گفتم، بیولوژیکال ایج مریض گفتم و استافیلوکوکوس اوریس گفتم که گرام پوزیتیو است، فاکولتاتیو است، ایروب و انیروب است و اکثر انتانی است که در پروتزها جای میگیره. در پروتز چرا جای میگیره؟ به خاطر از اینکه در نسج اصلی خود بدن که اکثرا خوب خون رسانی شده باشه، در اوج اسکرای مافیتی بدن زود که میرسن لوکوسیتا و جانش و او رو میفهمه، بسیار چالاک است و او خاطر میره در پروتز میشینه که در پروتز حجرات مافیتی به جانش آمدن نمیتونه. وقتی که در اوج رفت به خود یک بیو فیلم میسازه، یک اصطلاح دیگه جدید از میکروبیولوژی که یعنی به خود یک پوشش، فکر کنین بعضی از خزنده ها سمیل نامش از یادم رفته، لزوج یعنی مایع چسبناک جل مانند به خود به سر خود میسازه، افراز میکنه، توسط از خود پوش میکنه که دوا به اوج نرسه و حجرات مافیتی به جایش نرسه و می خاطر این میکروبا را توسط آنتی بیوتیک تداوی کردنش فوق‌العاده مشکل است که اکثرا نجات نمیافند و راهش است که باید محراق انتان پاک بسازی پیشش. انشالله که ویدیو براتون مستفید و کمک کننده تمام شده باشه. امید موفقیت‌هایتان. وقت خوش و کمک همکاری شما را میخوایم. کانال ما را لایک کنین، ابو حتما بگذارین، در بالای زنگک بچک کنین. کامرمن رو من یاد میتوار که به شما ویدیو خوب تر ساخته بتانم. وقت خوش.